اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک بحثی که باید شروع کنم در سلسله جوانهای عزیز است. ما هم از لحاظ دنیوی هم از لحاظ معنوی بعضی از مطالب را نسبت به جوانها بیان منی و دیسکس منی و شما هم جوانهای عزیز حتما گوش کنین. یک جوان باید چی چیزهایی را خبر شونه. یک جوانی که در مرحله جوانی میرسه و قبل از او نوجوان است، حتی در مراحل نوجوانی خوب بالغ نشده چی مشکلاتی روبرو هست اونها را باید متوجه شونه. خب به هر حال امروز دنیای تکنولوژی و دنیای میدیا هست. بسیاری از نوجوان ها که قبل از بلوغ است اونها هم یک بلوک چیزها را متوجه میشن. یک بلوک خصوصیات را باید یک بلوک اندرونی احساسات قرونا متوجه میشه. و همینطور یک جوانی که در مرحله بلوغ میرسه، این مرحله اول که ریش بسیار ضروریه و باید خود باید بشناسه، هم از لحاظ معنوی هم از لحاظ مادی باید خود بشناسه، هم از لحاظی که ما مثلا که پر از قوم اعزا تعلق دارم، هم از لحاظی که ما فرزند حضرت آدم علیه السلام هستم و باید بعضی چیزها را که خدا را مان دارم بعضی چیزها را باید رعایت کنم. هم از لحاظ مادی یعنی جسمی لحاظم باید توجه کنم که من چی تغییراتی در ایجاد میشه. من جسمی از لحاظ فکر چی چنجینگ مایا، از لحاظ قد ما چقدر چنجینگ مایا، از لحاظ گفتار ما که است چی چنجینگ مایا. و همینطور در زمانی که انسان تازه یک جوان بالغ میشه و نشانی های بلوغت که منیش پیدا میشه، منی بعضیا که است می خودی بلوغت یک دروازه‌ای میشه که خود پیدا مونه و مور پیش از بعد هدف خود پیدا مونه، تارگت خود پیدا مونه پیش مور. بعضیات از خاطر می چنجینگ ممنن یعنی پس ممنن و نمیتونن که پیش بره. و خب ما باید در دوران بلوغت بسیاری از مسائل ها را باید توجه کنیم. ما که انشاءالله اگر شد درباره مشکلات دوران بلوغ را ایرو ما در خدمت شما بیان مونم. باز اگر توخ کنی در من مسئله جوانی که یک بحثی که باید طرفش توجه شونه و همو هیجانات و همو منیش یک احساساتی که پیدا میشه، یک فکری موجی که پیدا میشه، ویوزی که پیدا میشه، اونها را که است باید طرفش توجه کنه. جوان ها احساسات که است منشش چی است، اساس چیه، بنیاد چیه، طرف یزو انسان توجه کنه. بسیاری از چیزها را انسان در عالم بلوغت خوش داره، بعضیار خوش نداره، یعنی نسبت به چیزها نسبت به افرادها اونها را طرفش باید توجه کنه. منطقی رفتار خوره که ما از این چطور باید رفتار کنم که دیگه ها که از خود خو چطور زندگی کنم، منطقی رفتار که است چی است اونها را ما باید طرفش توجه کنم. خود امزی که در مرحله جوانی یک احساسات من انسان پیدا میشه، که هیجان ها یک تلاطم های ایجاد میشه، اینها را انسان هم حکمت چی باید بفهمه، علت چی که است باید طرفش توجه کنه و یک تفکری صحیح را طرف دنبال کنه و فالو کنه. و تفکری صحیح یعنی چی و را انسان باید می جوان ها خاصا طرفش توجه کنه. و امیتر چون که مرحله جوانی است و احساسات هم گفتم است من جوان ها از اول میگن که دراما و سریال و تیک توک و فیسبوک و سوشل میدیا و غیره، خود میدیا و غیره، اینها یک تمامیش یک سبب میشه خود جوانی ما میترسته که وی باید کدیگو کس روابط برقرار کنه، کد مادر پدر خو سه روابط برقرار کنه، کد خواهر خو، کد بیرار خو، کد فامیلی خو، کد محرمای خو. همین تاساسات از خاطری گفتم که بعضی فکتورهای می دراما و فیسبوک و غیره سوشل میدیا و غیره یا میدیا خوچی در اینجی یک روابط های دختر که بچه پیدا مونه در مختلف طریقه. ای حد و حدود چی است؟ اگر یک منیز نه محبت ایجاد شد، من در لو یک دیگه خود گرفتار شد، باید چیکار کنم؟ خودی فریدم می جوان که بالغ میشه او آزادی میخواه. خب او اما حد و حدود آزادی چی است؟ حد و حدود آزادی دختر چی است؟ حد و حدود آزادی بچه چی است؟ اینها رو ما باید طرفش توجه باید بدیم. امیته که دختر وقتی که بالغ میشه باید خبر شونه که ما چرا باید از بعد حجاب کنم، ما چرا باید در مقابل مردها، در مقابل بچه ها، در مقابل نامحرمان باید متکبرانه رویه داشته باشم. درباره البته درباره حجاب که دخترو چرا حجاب کنه ما
سیریز که شروع کردم اونجا انشالله شما میتونید که بخونید. همونطور گفتم که باوندری عشق و دوستی چقدر شده میتونه، نه فقط مثلا بچه که دختر، بچه بعض اوقات یه دوست مشا اینقدر شدید دوستی اختیار اونه که بعض اوقات بچه دیگه نمیتونه جدا شونه. خب من یک قومی لودم بودم مازی پیشم یک ویدیو جور کردم، بچه اگر باید از نگاه طرف اخلاقیات توجه نداد ممکنه در بیماری چشم شورانی و طرف ناموس مردم توخکدو مبتلا شونه. لذا در مسئله جوانی یک مسئله بسیار خطرناک و از یک طرف بسیار ادوانتیجیز هم داره که طرفش باید مو توجه کنی. یعنی اثرات دوستی، اثرات ماحول، انوایرمنت، اثرات فیملی و غیره، اینها که است باید طرفش جوانها باید توجه کنن. مو انشالله استی در خدمت شما بارها در تکرار نمیتونی یک پراکنده بیس است درباره جوانها و ما انشالله گفتم ورم در خدمت شما. در زمان جوانی جوانها که است مغرور هستن و یک غرور جوانی و بنش است، این را باید والدین حتی خبر باشه که جوانها مغرور میشه. باز مسئله روابط که دوستها هست که یورم اشاره دادم دوستی، لیکن خب به هر حال باز نگاه روایت که کدام افرادها دوستی کنه. دشمن انسان کیه؟ اگر ما امو شرایط ها و اصول های دوستی رو بفهم، ما متوجه میشم که کسی که ما در دوستی مونم آیا واقعا دوست از مسته یا دشمن از مسته. اینها را انشالله ما باید طرفش توجه کنی و آهسته آهسته در خدمت شما مطالب را پیش کردم. مورم پروردگار عالم مور توفیق بده که مو بتونی برای جوانهای قوم خو، برای معاشی قوم خو از لحاظ مادی هم از لحاظ دنیوی و هم از لحاظ معنوی کار کنی و یک بیلنس معاشره ما در وجود باید نمزی مردمیزمو و جوانها از بیراروی و از لبی تړاو و از لبی نالی و غیره بچاو شونن. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.